چشمان پرش که دختر 6 ساله‌ای که قبلا سید بیبی نامیده شده بود ولی اکنون پدرش نام وی را غریب گل می‌خواند، حکایت از درد و رنج زیادی دارد. وی که در سن 6 سالگی به نکای مرد که بیشتر از 50 سال عمر دارد درآمده است، در حال اشک می‌ریزاند که نگاهش به چهره پدرش می‌افتد. اما این آواز طفلانه سید بیبی خشم فعالین مدافع حقوق زنان را برانگیخت و تا آنکه این زنان در صحن سارنولی استیناف این ولایت بعد از آن که پدر این دختر خردسال می‌خواست تا دخترش را نوازش کند، همراه با سید محمد کریم مورد لطف قرار دادند. آنان که حکومت و نهادهای عدلی و قضایی را متهم به بی‌توجهی در قضای خشونت علیه خانم‌ها می‌کنند، می‌گویند در صورت عدم پیگیری جدی دوسیای خانم‌ها، آنها دروازه‌های ادارات دولتی را بسته خواهند کرد و خودشان دست به کار می‌شوند. دولت اقدام نکنه به این قضایا، رسیدگی کامل نداشته باشه. ما زنها همه دست شده مکمل دروازه از دوایر دولتی بسته میشه. ما خودمون میتونیم که حق ما رو بگیریم. این میشه اون کسی که تو برس قرار داری، تو فکر کن اگه دختر تو در این حالت باشه تو چی میتونی؟ آیا تو همین وجدان تو تحمل میکنه که دختر تو در این وضعیت باشه؟ دیگر هیچ تاب و تحملی به خانم های ولایت غور نمانده و اصلا و یک دختر 6 ساله به نکاح یک مرد 80 ساله در آورده میشه و دولت تا امروز هیچ عاملین این قضایا را نی شناسایی کردن و نی هم پیگیری کردن. از سوی هم معصوم انوری رئیس امور زنان غور میگد که این خانمات زمان دست به لطوکوب این دو تن زدند که از رضایت پدر این دختر برای درآوردن غریب گل به نکاح یک مرد کهنسال اطلاع حاصل کردند. خانم انوری می‌افزاید که تکرار خشونت‌ها علیه زنان به گونه‌های مختلف و عدم رسیدگی درست به این قضایا سبب برانگیختن احساسات خانم‌ها شده است. زمانی که این دوسیه از طریق پلیس به محول سارنوالی شد، به او زمان ما این طفل از ما خواستن که امیر یک بار بیارین با پدر ازی رویارویی شود. زمانی که طفل ما از خانه همون بیرون کردیم که ببریم میره با پدرش که آیا این طفل پدر خود میشناسه یا خیر. وقتی که ما داخل سارنوالی شدیم که یک تعداد از فعالین خانم‌های ولایت غور یا فعالین جامعه مدنی یا زن‌های فعالی که در غور اونا فعالیت داشتن، چون از این قضیه خبر شده بودند. با این حال نگین غوری سارنوال من خشونت علیه زنان در سارنوالی استیناف غور میگد که دوسیه این افراد به آنها رسیده است و آن را به جدیت پیگیری خواهند کرد. خب دوسیه نسبتی غریب گل امروز به سارنوالی من خشونت علیه زنان آمد و همچنان آقای عبدالقادر و عبدالکریم. عبدالقادر پدر غریب گل می باشه و عبدالکریم کسی که به نکاح خود در آورده بود فعلا تحت نظارت هستند و همچنان در به زودی فرصت به بوس معرفی خواهد شدند و مطابق ماده 28 قانون من خشونت کسی که زن را زیر سن قانونی به نکاح خود در بیاره و ماده 71 قانون مدنی افغانستان به حبس متوسط که کمتر از 2 سال نباشه محکوم میشه و کسانی هم که عاملین در این قضیه باشن همچنان ذی‌دخل باشن به نحو در این قضیه مطابق به قانون اجرات صورت خواهد گرفت. عبدالقادر پدر غریب گل که باشنده دشت کار ولسوالی اوبه هرات است، در حالی از سوی فعالین حقوق زن در غور مورد لطوکوب قرار گرفت که حدوداً 2 ماه قبل دختر 6 سالش را در بدل یک رس گوسفند، یک کیسه برنج، یک بشکه روغن و مقدار چای و شیرینی به نکاح مرد که بیش از 50 سال عمر دارد درآورده است. قدیر غفوری، رادیوی آزادی، غور.